دوستای عزیز و نازنین سلام، امید که همگیشم جور تیار باشین. دوستای عزیز امروز مو دنگوریم ده در تالار مروارید. امروز یک برنامه فرهنگی متفاوت‌تر و جالب‌تر در اینجا اجرا میشه که میخوایی بری داخل تالار و ویدیوی بهتر بلده شما از اونش تهیه کنید. دوستا با ما باشید. راستی باز در جوانان ایزد از این شلاق شو و شیطانی به مشام میرسد. راستی باز فصل اسارت خانه نشستن و سکوت در انزوا فرا رسیده است. آیا باز سرنوشت تاریک مبهم و گنگی در انتظار ما نشسته است؟ نمیدانم انگار بوی وحشت را حس میکنم. میشنوم که مرا گفتند که دیگر سرود نخوام، گفتند که حنجره‌ام را ببندم، گفتند که ترانه نخوان، گفتند که ترانه خواندن تو گناه است. ما بر رسم اعتراض امروز این سرود را بازخوانی میکنیم و میخواهیم بگوییم که هیچ قدرتی نمیتواند این حنجره ها را ببندد. ما به پهنای همه عالم فریاد خواهیم کرد که من آتشم.
سوری آتش. شجاع باش، بر ترس‌هایت غلبه کن و اولین قدمت را بردار. موفقیت پشت قدم‌های تو نهفته است. در این قسمت از برنامه از مؤسس و بنیانگذار مدبر و دلسوز مرکز آموزشی شهید جیبینم استاد بزرگوار حاجی بشارت صمیمانه دعوت به عمل می‌آید تا در جایگاه تشریف آوردم و به یه سمت دست راست نشستن اساتید بزرگوار شهید جیبینه هست. ما امیدوار هستم شما یک کف خود مفصل به افتخار از این بزرگوار اساتید بزنید. ما از نابودن از اینا معذرت میخوایم و یک بار میخوایم که امی اساتید بزرگواری که در اونجا نشستن، اساتید مرکز آموزشی شهید دیگه یک بار ایستاد شوند، سر پا شوند. ممنون از شما، ممنون از تشریفات شما، خیلی ممنون. تشکر از اساتید بزرگوار. از شاگردانی بسیار خوب صمیمانه سپاسگزاری میکنم. شاگردانی که بسیار چیزها را این سال من آموختم از اینا. من همیشه عادت داشتم در تخته نوشته میکردم، یک را با گاف نوشته میکردم. یک روز یک از شاگردان من نه این که پرسان بکنن که استاد این کدامش صحیح است، گفتم استاد یک با کاف صحیح یا با گاف صحیح. من متوجه اشتباه کلانم کردن که من همیشه یک را با گاف نوشته میکردم و یاد گرفتم که یک با کاف نوشته شود نه با گاف نوشته شود. من روز مقاله دادم برای شاگردان خود، گفته بودم شما در رابطه با رازهای موفقیت برای من مقاله نوشته بکنید. یک روز یک از شاگردای من آمد مقاله خود را خواند، نوشته بود موفقیت راز ندارد، موفقیت راه دارد. من دریافتم که واقعا موفقیت راز ندارد، موفقیت راه دارد. من به دو چیزی که این زمستان شاگردای خود که یاد گرفتم اکتفا میکنم. من هزاران نکته های خوب یاد گرفتم. انصافا شاگرد خود منبع از انرژی و الهامم. ما امسال خیلی الهام گرفتیم، خیلی انرژی گرفتیم و شاگردان شدیداً جسور و خوب داشتیم که ما را خیلی متوجه اشتباهات فاحش ما کردن. از این بابت میخوایم بگیم که مدیون همه شاگردان خوب هستند. رحمت الله و برکاته.
خود سهیم باشید و یک از هدفهای اساسی خود را خدمت به مردم و سهم گرفتن در پیشرفت و تغییر کشور خود تلقین کنید، چون تنها وسیله‌ای که میتواند ما را از وضعیتی که اکنون در آن قرار داریم نجات دهد تنها علم است و عمل. استقامت پیشه کن، استقامت پیشه کن که از استقامت ریز سنگ آسیا را با تأمل رخنه بر بنیان کند. من غلام همت آنم که از سعی و عمل کارهای سخت را بر خویشتن آسان کند.
شماییم پابند شماییم پابند شماییم عاشق هنر عاشق لبخند شماییم پابند شماییم پابند شماییم پابند شماییم پابند شماییم. You will soon understand that work is a rubber ball. If you drop it, it will bounce back. But the other core bonds, family, friends, health, and spirit, are made of glasses. If you drop one of these, they will be unchangeable. Escape, mark, nail, or even shatter. They will never be the same. You must understand and try for balance in your life. Don't undermine your work by comparing yourself with others. Don't set your goals by what others deem important. And don't believe that your life slips through your fingers by living in past or future. If you live one day at a time, we can live all the days of our life. All of we know that past, now, and future are three different universes. And the only universe that we exist in right now is now. Don't try to fix anything that already has been broken. Something can mend in time, and some things are better off left alone. And brief, I conclude my speech with a nice quotation that says, "Sing like no one is listening, dance like no one is watching, love like you have never been heard, and life and live like it is heaven on earth." Thank you. God bless you. به نام خدا میگویند که از زن بنویس، اما از کدام زن؟ از زنی بنویسم که خودش را به خاطر حق نداشتن فرزندش حلق‌آویز کرد، یا از زنی بنویسم که شب و روز به خاطر اندکی پول دانه‌های میخک را به هم میبافد؟ از زن بنویسم که روزهای گرم تابستان لباسهای مردانه تن پوشش و پا به پای مردان کار می کند و حتی زنانگیش را فراموش کردند. من نمیدانم از کدامی است.